خیر دوستان عزیز، امروز شنبه 10 دکبر وقتی برادر و الحمدلله با هم جا هستیم. وقتی که حاج قاسم قاری محمد که همه وقت در خدمتتون الحمدلله. برادر گذشتهش در دنیا از بعدتر که همش میفهمیم برای چی است رو مبرا میزنیم. دعا کنید در آخرش ان شاء الله زیبا ما بگیریم امور کم نرکه بگیریم بو بور کنیم باریمش ان شاء الله روانش کنیم همه میاسفه که حاج قاسم باز خیلی چکمینی حیات میای این لله و این الیه راجعون میگن از خدا هستیم به خدا باز میگردیم. دعا کنی دعا گو باشی. این خواهرجان اونجا قد کی میمونه در اینجا مسکو؟ ها کتبه قد شما میمونه. شما دوستان عزیز دین مردوی که روان کنن سه کس الحمدلله که حاج قاسم دین ما دورتر بودیم پیش که حاج قاسم الحمدلله امروز هم باز کم خیر یعنی در راه خدا مادر قطع فرزند از حساب خودش بلیط سمالیات گروه همش خودش کرده ان شاء الله در حقش دعا کنیم. من دینا گفته بودم خیلی دستگیری کردیم مردم نیپرال نمیفهمن خدمت اکجان میکنه بعد با ای گپ چه میکنه میگه کنه که یگان چی به پول نمیره. همون روز ای طولا چند سوم گفت 40000 گفت اکه خوری 40000 گفت اما اکجان در 10000 آوردن شو با گرفتن روی کردن بود از سرش گپ چپ کردن که شما سوم گرفته سوم طلب کردن از بار خدا اینمی بچه‌ها اینمی اکو یگان تا شما برای همین مادر همین بچه‌اش یگان سوم گرفتگی کم نشته به شاهدی باشه مادر جون یگان از بار خدا کردم یکم برای شما خیر کردن شته به مقصد بفهمید از بار خدا کرده است اکه حاج قاسم مکه حاج قاسم رحمت خدا و خدا نه هر کس جوان مرد دیجا میکنه ان شاء الله اول بعترک با من جا کده باشه بسم الله الرحمن اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم رجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير فلقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم بئس المصير إذا ألقى فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد كما يعود من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم عذرتها لم يأتيكم نذير. بسم الله الرحمن الرحيم
اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا والمولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا وشفيعنا والمولانا محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم پروردگار هم برادر رحمت و مغفرت آمین. همیشه جنت نصیب و روزی بگردانی. عذاب کافران را با آسان می‌گردانی، از ظلم ظالم از آتش دوزخ از خوف خطر مخرج می‌کنی. اموال چه بدستی راست کتاب می‌فرماید. پروردگار پدر و مادر خویش اقرباش و صبر جمیل عطا آمین. همه ما شما را رحمت و مغفرت بگردانی. آمین. پروردگار بیمار شفای کامل و عاجل نصیب و روزی بگردانی. آمین. انت سبحان یا رب محمد اللهم انت سلام منك سلام حين ربنا بالسلام وقنا دار السلام بارك ربنا تعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم الذكر والشكر آمين برحمتك يا ارحم الراحمين. دوستان عزیز سلام علیکم یا بورگا خداوند که اوج قسمه هزار ساله کنه رحمت برای خیروشون رحمت برادری که دستگیری میکنی فرق نداره در کدام طرف دنیای همه وقت سرجم باشه دستگیری مسلمانا باشه که جمع گیر کنیم که مرده مسلمان مرده بچه تاجیک خواهر تاجیک در شهرهای غریب در اینجا نمونه بخوان فرق نداره در تاجیکستان گور میکنیم در اینجا گور میکنیم هم گلند که برازگی اهل بیتش باشه و حرکت کنیم که سرجم باشیم رحمت خدا برای همه خدمتاتون با پروردگار برای خوش توارتون صبر جمیل بشه بچه همین خیلی مرد بچه همونش روز باشد ما باید کم بقا بیوزن در سقیل در یردن بوده که خورده خدا که مشکل درست باشد اصلا شای ایمون نگرده ایمون بگرده آمین خدا صبرتون تیا های روی سفید اکدونه